مامان زود باش بیا. چشمم روشن. کجا میری؟ خونه زنده ای. زلیخا رو برسونم. بدون اجازه من؟ با اجازه کی میخوای بری پیش اون زنده یه چش سفیدت؟ باید برم چون قول دادم. قول؟ با این بی همه چیزا قول و قرارم گذاشتی؟ پس گوش کن، بدون اجازه من کسی پاشو از این خونه بیرون نمیذاره. سرشو میشکونم. اگه سر منو بشکونی منم سر اینو میشکونم. تو چی میگی این وسط ها؟ تو صداتو بیار پایین. مامان داره حرف میزنه، تو ساکت باش. اجازه میدین مامان؟ همین که رسوندمش بلافاصله برمیگردم. اون وقت سر منو بشکنین. اجازه صادر شد. عمو کجا رفته؟ دکتر کارش داشت، رفت پیشان. تو خوبی؟ آره. تو برای چی رفتی؟ همینطوری رفتم. فکر کردم که دیگه خوب شدی. منم کمبود خوابمو جبران کردم. خوب کردی. ولی اصلا خوابم نبرد. انگار اگه چشمم رو هم میرفت میمردم. قرص میخوردی؟ وقتایی که قرص میخورم زلیخا هم یادم نمیاد. چیزی شده تاج؟ پشیمون شدی؟ نکبت برای چی ولم کردی رفتی؟ نباید میرفتی. چطور نمیرفتم؟ دستم با دشمنان توی یک کاسه بود. اگه الان بیمارستانی همش به خاطر منه. وقتی هم که زلیخا رو بردن اونم به خاطر من بود. من به حاج آقا زنگ زدم گفتم زلیخا توی خونه منه، بیاین ببریدش. خیلی اشتباه کردم این حرفو زدم. به دوستم خیانت کردم، اعتمادش از بین بردم. ولی به جونت قسم یوسف، من تقصیری ندارم رفیق. من خوب میدونستم که تو به زلیخا اصلا نمیرسی. به خاطر این رفتاراتم شک نکن کس دیگه گیرت نمیومد. یوسف من گم شو بیرون.
حتما تاج اومده. بهش بگین امروز هیچ کس اون نمیبینم.